انسان به عنوان جزئی از یک همبستگی بزرگتر، از ارتباطی عمیق با محیط اطراف و سایر موجودات زنده بهره مند است. این ارتباط ممکن است منجر به تبادل انرژی یا ارتعاشات با محیط و موجودات دیگر شود. اکنون زمان آن رسیده که بیاد بیاوریم که ما که هستیم و قدرت خود را دوباره به خاطر بیاوریم. علم شروع به تایید حقیقت واقعی ما کرده. فیزیکدان زیست شناس فریتز آلبرت پاپ میگوید سلول‌های انسان‌ها، حیوانات و گیاهان ذرات نوری به شکل فوتون ارسال می‌کنند. این به این معناست که ما از نور خلق شده ایم. خورشیدهای کوچکی که انرژی را میتابانند و با فرکانسی خاص در ارتعاش هستند. افکار ما، احساسات ما و به دنبال آن واقعیتی که در آن زندگی میکنیم همگی از نور تشکیل شده است. اما واقعیت ما که اغلب در محدوده‌ای قابل تشخیص برای ما نیست، با ارتعاشات خاصی حرکت میکند. نرخ ارتعاشات انسان به طور قابل توجهی وابسته به شرایط مختلف است و میتواند به طوری محسوس متغیر باشد. شرایط متنوع میتوانند ما را به گونه‌ای تحت تأثیر خود قرار دهند که ارتعاشات ما نیز دچار نوسان شوند. این اتفاق گاهن بدون آگاهی از این امکان رخ میدهد که اصولاً ما دارای این امکان هستیم که فرکانس فردی خود را به طور آگاهانه افزایش دهیم، حتی در شرایط زندگی بحرانی. به عبارت دیگر، حتی در شرایط زندگی حاد، ارتعاشات یعنی آن انرژی که ما انتشار می دهیم واقعاً تأثیراتی بر روی طبیعت و محیط اطراف ما دارد و این باعث می شود که ما با شرایطی مواجه شویم که تقریباً با سطح ارتعاشات ما همخوانی دارند. به همین دلیل می توان گفت که ما به نوعی در این مورد مسئولیت داریم. انسان به عنوان یک موجود زنده قادر است ارتعاشات خود را به طور ثابت در سطح بالایی نگه دارد. با این حال از آنجایی که همه ما در سطوح بالاتر با هم یکی هستیم و همان سلول‌ها را در بدن خود حمل می‌کنیم، مشکل یک فرد می‌تواند تمام سیستم را تحت تاثیر خود قرار دهد. این ارتباط در سطوح بالاتر بین انسان‌ها تأثیرات گسترده ایجاد می‌کند. این انرژی و ارتعاشات به هیچ وجه تنها از انسان‌ها نیستند، بلکه از سایر ارگانیسم‌ها به مانند حیوانات، گیاهان، مواد معدنی و حتی اشیا نیز منشأ می‌گیرند. هر موجودی نوعی انرژی را انتشار می‌دهد. از طریق فرکانس ارتعاشات واقعیتی که ما در آن هستیم خلق می‌شود. به همین دلیل بسیار مهم است که فرکانس خود را به حد اکثر افزایش دهیم تا در سیاره‌ای که در آن زندگی می‌کنیم خانه‌ای با شرایط زندگی مطلوب برای ما ایجاد شود و این سیاره را خانه قلب خود و جایی کنیم که می‌خواهیم در آن زندگی کنیم. باید درک کنیم که هر چیزی که در اطراف ما رخ می‌دهد تأثیراتی دارد، اما اینکه چه تأثیری بر ما بگذارد به خود ما بستگی دارد. ما کنترل را در دست داریم. وقتی با شرایطی مانند ترس، افسردگی یا ناراحتی روبرو می‌شویم، می‌توانیم این احساسات را به طور آگاهانه درک کنیم و تا حد ممکن آنها را تغییر داده و به حسی مثبت‌تر تبدیل کنیم. با توجه به اینکه وضعیت فیزیکی، روحی و معنوی ما کاملاً به ما وابسته است، میتوان گفت مسئولیت بالا بودن ارتعاشات ما نیز بر عهده خود ماست و با اینکه چندان ساده نیست ولی شدنی است. ما به اندازه قدرتمند هستیم که با تمرکز بر ذهن خود میتوانیم ارتعاشات کالبد انرژیکی خود را افزایش دهیم و با گذر زمان این تغییرات در بدن خود را نشان خواهند داد و به علت اتصال انرژیکی ما با یکدیگر حتی میتواند به افزایش ارتعاش محیط و انسانهای اطرافمان کمک کند.
راه‌های مختلفی برای افزایش ارتعاش ما وجود دارد که به ما این امکان را می‌دهد که حتی در لحظات تاریک به تنهایی به خودمان کمک کنیم. آگاهی از احساسات و تفکرات تو مهمترین و اولین گام است. نگاهی به درون خود می‌تواند کمک کند تا بفهمیم افت انرژی ما به چه علتی باز می‌گردد. قدرت تصویرسازی یک تمرین بسیار مهم است. با تصویرسازی عمیق می توانیم ذهن و احساسات خود را طوری برانگیخته کنیم که گویی واقعاً و همین الان رخ داده و شادی و رضایت و خوشنودی عمیقی که به ما دست می دهد ارتعاشات ما را به بالاترین سطح خود می رساند. آنچه را که تصویر می کنیم دقیقاً به همین دلیل شانس تحقق یافتن را دارد، چون ناخودآگاه ما حقیقت ما را آنگونه می‌بیند که ما می‌بینیم و حس می‌کنیم. با تصویرسازی و فرو رفتن در حالتی که خواسته خود را با جزئیات و واقعی مشاهده کنیم و با مرتبط کردن این مشاهده با قلب و احساسات خود، در واقع فرایند نوروپلاستیسیتی را در مغز خود اکتیو می‌کنیم. به عبارت دیگر شما به مغز خود میگویید که چگونه به تجارب، افکار و احساسات شما پاسخ دهد. تا زمانی که آرزوی ما با حقیقت درونی ما هماهنگ باشد، امکان رخ دادن آن بسیار بالاست و وقتی نیست که تحت تاثیر افکار منفی هستیم، بهترین راه برای آرامش ذهنی همان تصویرسازی و افکار مثبت و خلاق است. نکته مهم دیگر شناخت آن احساساتی است که در ما ارتعاش پایینی را ایجاد می کنند و با دانستن این موضوع می توان آن را به نحو مناسب تغییر داد. همینطور که یکی از اسطوره‌های یونان باستان گفته وقتی احساس حزن داریم تنها زمانی از بین می رود که شادی را در خود ایجاد و جایگزین آن کنیم و ترس تنها زمانی از بین می رود که عشق را در خود ایجاد کنیم. و این در مورد همه احساساتی که بر ما تأثیر منفی می‌گذارند صادق است. ما نمی‌خواهیم به کسی ترحم کنیم، زیرا این باعث کاهش ارتعاشات فردی می‌شود که ما به او ترحم می‌کنیم و این ارتعاشات خود ما را نیز پایین می‌کشد. این امر معمولاً در سطح بالایی توسط تلویزیون ترویج می‌شود و از طریق آن احساسات و ارتعاشات منفی به ما منتقل می‌کنند. پس برای داشتن احساسات بهتر باید شروع به کاهش استفاده از بعضی از ابزارهای الکترونیک کنیم و توجه خود را بیشتر به حال حاضر معطوف کنیم. بیشتر افکاری که احساسات منفی را ایجاد می کنند از پیشبینی‌های آینده یا تجربیات گذشته تغذیه می شوند. ما باید گذشته را پشت سر بگذاریم و آینده هنوز چندان مهم نیست. جایی که واقعاً زندگی می کنیم حال حاضر است. اینجاست که باید تمام انرژی و توجه خود را بر آن متمرکز کنیم. مثلا تمرکز کامل بر روی کارهایی که در حال و اکنون انجام می دهیم. غرق شدن در این لحظه نوعی ارتباط با خود ماست که به طور خودکار ارتعاشات ما را افزایش می دهد. یک روش خوب برای ماندن در اکنون و زمان حال تمرین تنفس عمیق در تمام روز است. و البته عشق بالاترین ارتعاشی است که وجود دارد. گشودن قلب خود بر عشق بی قید و شرط و خالص محکمترین نوع ارتباط با خلقت است. به همین دلیل آن را اصلی ترین هدف خود بدانیم. ما آفریدگان عشق هستیم، ولی در اکثر مواقع طبیعت خود را فراموش می کنیم و در ترس فرو می رویم. ولی این ضروری است که ریشه خود را هرگز از یاد نبریم. مثال ارزشمندی برای عشق کودکان و نوزادان هستند. گشودگی و معصومیت کودکان به آنها این امکان را می دهد که عشق بدهند و آن را بپذیرند. مثال دیگر حیوانات هستند، به خصوص حیوانات خانگی. این حیوانات می توانند به ما کمک کنند و ما را شفا ببخشند و از این راه فرکانس ما را افزایش دهند. وقتی که از حیوانات دفاع و محافظت می کنیم احساس خوبی داریم، زیرا آنها قادرند فرکانس های ما را با سپاسگزاری خود افزایش دهند و به طور کل حیوانات خوشبخت ارتعاشات محل زندگی خود را افزایش می دهند.
طبیعت هم یک عنصر بسیار مهم برای بالا رفتن ارتعاشات ماست. درختان و کل اکوسیستمی که اطرافشان شکل می‌گیرد تأثیر مثبتی بر تمامیت انسان و افزایش انرژی او دارند. میتوان گفت گشت و گذاری طولانی در جنگل یکی از بهترین تمرین هاست. استنشاق هوای تازه، گوش سپردن به صدای جنگل و حس کردن رازهای جادویی این مکانها و درختان آنها ما را وارد لحظاتی شاد و جادویی می کنند. لحظاتی که نادانسته با جهان مادر همگام و هم نفس هستیم. تمام اینها به ما کمک می کنند تا حس بهتری پیدا کنیم. در آغوش گرفتن درختان نیز فرکانس بدن ما را به نحوی شگفت‌انگیز افزایش می دهد. وقتی که به یک درخت دست می زنی، این تماس ارتعاشات آن درخت را به بدن تو وارد می کند و این الگوی ارتعاشات تو را تحت تأثیر خود قرار می دهد و رفتار زیستی بدن تو هماهنگ با این فرکانس تغییر می کند و حتی ممکن است به شفای تو منجر شود. حالتی مشابه نیز در مواقعی که با پای برهنه در آب قدم می زنیم یا وقتی که بوی یک گل را به مشام می کشیم و یا زیبایی طبیعت را تحسین می کنیم در ما رخ می دهد. در این لحظات ما در ارتباطی عمیق با زمین مادر هستیم و این ارتعاشات ما را افزایش می دهد. تمرین دیگری که بسیار مهم است آفتاب گرفتن است. با اینکه همواره سعی شده مزایای آن را پنهان کنند، حقیقت این است که یک آفتاب روزانه به مدت 30 تا 45 دقیقه، البته در غیر از وقت نیمروز، تمام سلولهای بدن ما را به حد اکثر ارتعاشات خود میرساند. و مهمتر از همه، ما نباید فراموش کنیم که سپاسگزاری کنیم و عبارت دوستت دارم را بگوییم. این عبارت کلامی قدرتمند است که نه تنها فرکانس فردی را افزایش می دهد که این عبارت را اظهار می کند، بلکه فرکانس شنونده را نیز به همان میزان بالا می برد. سپاسگزاری کردن از آب، از هوا، از غذا، از خورشید، از زمین و کیهان و ارجگذاری آنها فرکانس های ما را به شدت افزایش می دهد و آرامش و مسرت ما را بیشتر می کند. و نباید فراموش کرد که تغذیه تأثیر بالایی در افزایش فرکانس ما دارد. با مصرف مواد غذایی طبیعی و فرآوری نشده مانند میوه و سبزیجات، نه تنها انرژی زمین را دریافت می کنیم، بلکه انرژی خود خورشید را نیز از آنها می گیریم. از سوی دیگر، مواد غذایی مرده که حاوی نور نیستند می توانند فرکانس ما را کاهش دهند. راهکارهای بسیاری برای تاثیرگذاری مثبت بر ارتعاشات ما وجود دارند، اما آنچه بیش از همه به ما کمک می کند تا ارتعاشات خود را افزایش دهیم، عشق ورزیدن به خود و به همه موجودات است. به ویژه اعتقاد به این قدرت و قابلیت در خودمان که ما می توانیم واقعیت خود را خلق کنیم. فرقی نمی کند که ما آگاهانه و یا ناخودآگاه چنین دیدگاهی داریم، چون ما می توانیم هر آنچه را که به آن اعتقاد داریم ایجاد کنیم. اگر اعتقاد راسخ داشته باشیم که در زندگی ما اتفاقات مثبت رخ می دهد، آنها را جذب می کنیم. و اگر باور داشته باشیم که بدشانس هستیم و هیچ چیزی خوب پیش نخواهد رفت، این اتفاق نیز رخ خواهد داد. اما تو می توانی حتی در مواقعی که اتفاقات همانند آنچه که تو تصور کرده ای پیش نمی روند، به اصطلاح اگر زندگی به تو لیمو می دهد، با آن لیموناد بساز. به این فکر کن که گاهی شکست ها مسیرهای ضروری به سوی موفقیت ما هستند. ما نمی توانیم جلوی مشکلات را بگیریم، اما همیشه می توانیم تصمیم بگیریم که چگونه با آنها روبرو شویم. باید آگاه باشیم که هنگامی که ارتعاشات پایینی داریم، انرژی های منفی را جذب می کنیم و البته برعکس این نیز صادق است. مهمترین نکته این است که باید آگاه باشیم همه چیز بستگی به خود ما دارد. خوشحالی یا ناراحت بودن تصمیمی است که ما میگیریم و تنها
زمانی که این مسئولیت را پذیرفتیم می توانیم کنترل زندگی خود را در دست بگیریم.